سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با مزایای شگفت‌انگیز چای هیبیسکوس که یک چای قرمز رنگ از کشور جامائیکاست و دارای خواص بسیاری برای درمان فشار خون، کلسترول بالا، دستگاه گوارش و سیستم ایمنی بدن هست، ویدیو رو براتون تهیه کرده ایم. این چای همینطور به نام چای قرمز در فارسی هم شناخته میشه. این چای برای درمان فشار خون بالا، کلسترول بالا، دستگاه گوارش و سیستم ایمنی بدن و همچنین مشکلات التهابی بسیار مفیده. این چای همینطور به درمان بیماری‌های کبدی هم کمک میکنه و خطر ابتلا به سرطان رو کاهش میده. همچنین میتونه سوخت و ساز بدن رو افزایش بده و در کاهش وزن سالم و تدریجی کمک کنه. این چای غنی از ویتامین C، مواد معدنی و آنتی اکسیدان هاست و در درمان فشار خون بالا و اضطراب کمک شایانی میکنه. چای هیبیسکوس به وسیله جوشاندن این گیاه تهیه میشه. به خصوص گل این گیاه یک نوشیدنی بسیار محبوب در سراسر جهان و اغلب به عنوان یک چای دارویی مورد استفاده قرار میگیره. گل‌های هیسپیوس دارای نام‌های مختلفی هستند و در بعضی از نقاط به اسامی مختلفی شناخته میشن. این چای رنگ قرمز داشته و طعم اون ترشه. این محصول به طور گسترده در بازار جهانی در سراسر جهان شناخته شده است و در بسته‌بندی‌هایی به صورت کیسه‌های چای هم در بازار عرضه میشه. این چای کم کالری است و بدون کافئین می باشد. اما از خواص چای هیبیسکوس میتونیم تاثیر اون در فشار خون نام برد. به گزارش انجمن قلب آمریکا که در ماه نوامبر 2008 انتشار یافته، این گزارش بیان میکنه که مصرف این چای باعث کاهش فشار خون در بزرگسالان مبتلا به پرفشاری شدید خون می شود. این گزارش همچنین بیان می کند که 1/3 بزرگسالان در ایالات متحده از فشار خون بالا رنج می برند که با مصرف این چای تونستند خواص ضد فشار خون بالا شناخته شده و افرادی که در معرض خطر بیماری های قلبی و عروقی قرار دارند هم بسیار مفیده. از خواص دیگر این چای میتونیم به کاهش کلسترول نام ببریم. این چای کمک میکنه تا سطح کلسترول بدن رو کاهش بده، در نتیجه به محافظت در برابر بیماری قلبی و محافظت از آسیب عروق خونی کمک شایانی میکنه. خواص هیپولیپیدمی و هیپوگلیسیمیک چای هیبیسکوس میتونه برای بیمارانی که از اختلالات قند خون دیابتی رنج میبرند بسیار سودمند باشه. یک مطالعه تحقیقاتی بر روی بیماران مبتلا به دیابت نوع 2 نشان داده که ترشح هیبیزیک باعث کاهش کلسترول، تریگلیسیرید و کلسترول لیپوپروتئین با چگالی کم میشه که همه اینها به کنترل این بیماری غیر قابل پیش بینی کمک میکنند. همینطور مصرف این چای از کبد محافظت میکنه. خواص آنتی اکسیدانی چای هیبیسکوس نیز در درمان بیماری های کبدی مفیده. آنتی اکسیدهای بدن شما رو تامین میکنه و در حفظ بافت‌ها و سلول های بدن نقش شایانی داره. بنابراین میتونید با اطمینان از نوشیدن این چای هیبیسکوس لذت ببرید و طول عمر خودتون رو با حفظ سلامت کلی خوب افزایش بدید. از خواص دیگر این چای میتونیم به خواص ضد سرطانی بودن آن اشاره کرد. این چای حاوی اسید پروبیوتیک، اسیدی است که دارای خواص ضد تومور و آنتی اکسیدانی است. مطالعه‌ای که توسط گروه و مؤسسه بیوشیمی دانشگاه پزشکی و دندانپزشکی چونگشانگ در تایوان انجام شده ثابت کرده که مصرف این چای رشد سلول‌های سرطانی رو با الغای آپوپتوز که معمولاً به عنوان مرگ سلولی برنامه‌ریزی شده است رو بسیار کاهش میده. مصرف این چای همینطور عاملی ضد التهاب و ضد باکتریایی می باشد. این چای غنی از اسید آسکوربیکه که همچنین به عنوان ویتامین C شناخته میشه. بنابراین ماده مغذی مهمی برای بدن می باشه تا فعالیت‌های سیستم ایمنی بدن رو تقویت و تحریک بکنه. مصرف این چای خواص ضد التهابی و ضد باکتریایی داره. بنابراین شما رو از ابتلا به سرماخوردگی، آنفولانزا و بیماری‌های دیگر در فصل زمستان محافظت میکنه. همچنین
برای درمان ناراحتی ناشی از تب به دلیل اثر خنک کننده آن مورد استفاده قرار می‌گیرد. همچنین مصرف این چای برای درد قاعدگی بسیار مناسبه. مزایای بهداشت چای هیبیسکوس عبارتند از املاح‌شویی ناشی از گرفتگی و درد قاعدگی و همینطور این چای کمک میکنه تا در حفظ تعادل هورمونی علائم قاعدگی مانند تغییرات خلقی افسردگی رو کاهش میده. همینطور این چای به علت وجود ویتامین و مواد معدنی به نام فلاوونیدها که دارای خواص ضد افسردگی هستند بسیار شناخته شده است. این مصرف این چای میتونه به مشکلات عصبی کمک بکنه و اضطراب و افسردگی رو کاهش بده. مصرف این چای همینطور به بهبود هضم کمک شایانی میکنه. بسیاری از مردم چای هیبیسکوس رو برای بهبود هضم غذا هم میل میکنن، چرا که ادرار کردن و تحرک روده رو بهبود میبخشه. این چای همینطور برای رفع تشنگی بسیار مناسبه، چون به عنوان یک نوشیدنی ورزشی به منظور رفع تشنگی هم مورد استفاده قرار میگیره. برای این منظور شکل سرخ شده از چای هیبیسکوس که معمولا مصرف میشه، بسیاری از افراد آن را میتوانند با آب معمولی و یا با آب ولر میل بکنند. این چای همینطور در کاهش وزن بدن مفیده. عصاره هیبیسکوس جذب نشاسته و گلوکوز رو کاهش میده. کاهش وزن بدن کمک میکنه. این چای همینطور تولید آمیلاز رو مهار کرده که در جذب کربوهیدرات ها و نشاسته ها کمک شایانی میکنه، به طوری که نوشیدن این چای از جذب نشاسته به بدن جلوگیری میکنه. شما می توانید این چای رو به عنوان یک چای داغ یا به صورت مخلوط در یخ میل کنید. اگر می‌خواهید زمستان خود را گرم نگه دارید، اون رو دم بکنید و بلافاصله مصرف کنید. همینطور این نکته قابل توجهی که مصرف این چای برای زنان باردار توصیه نمیشه، به ویژه به دلیل اثرات ماندگاری آن که ممکنه قاعدگی یا جریان خون رو در رحم یا ناحیه لگن تحریک بکنه. همینطور برای افرادی که تحت درمان‌های هورمونی قرار می‌گیرند و یا قرص‌های ضد بارداری مصرف می‌کنند، توصیه میشه با متخصص بهداشت خودتون در این مورد مشورت بکنید. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. اگه ویدیو ما رو دوست داشتید اون رو لایک کنید، با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای ما هم دیدن بکنید و فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.